روزها انسان‌ها اهمیت کمتری به حیات وحش و محیط زیست میدن خیلی ناراحت کننده است. شاید برای اینه که ما فکر نمی‌کنیم دنیای ما بدون تنوع زیستی چطور میتونه باشه. سلام و درود به شما بیننده‌های گرامی برنامه لبخند بزنید. شما در شارجه هستید. میدونم که همه شما دوستدار طبیعت هستین و اگر طبیعتی رو که توی ذهنتون دارین و تلفیقی با حیوانات گوناگون و جانوران متفاوت ببینید، حتما برای شما سرگرم کننده تر و با یک تجربه بهتری خواهد بود. خب امروز من اومدم اینجا که به شما بگم کجا میتونید این تجربه زیبا رو در کنار درختان، گیاهان و حیوانات گوناگون داشته باشید. همینطور که میبینید من در یک پارک سافاری بسیار زیبا هستم. اینجا بزرگترین سافاری پارک بعد از آفریقاست. بله، بازم شارجه و یکی دیگه از جاذبه‌های دیدنی اون. پارک سافاری شارجه که بزرگترین پارک سافاری بعد از آفریقاست، بعد از چند سال پروژه خودش رو با موفقیت به اتمام رسید و در نهایت در سال 2022 با حمایت عالی جناب شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی افتتاح شد. ایشون همواره در مورد حفاظت از تنوع زیستی و حفظ محیط زیست برای نسل‌های آینده بسیار مشتاق بودند و به همین دلیل در صدد گسترش تعهدات خودشون در مورد حفظ محیط زیست و حیات وحش بر اومدن و در نهایت این پارک زیبا و بسیار بزرگ که تجربه قدم زدن در سافاری آفریقا اما در شهر شارجه رو میده به شما و شهروندان اینجا و تمام بازدیدکنندگان امارات متحده عربی هدیه دادن. از ورودی اصلی سافاری که وارد میشین، درست در سمت راست و چپتون قسمت‌هایی رو می‌بینید که برای ماشین‌های شما فراهم شده تا بتونید به راحتی ماشین‌هاتون رو پارک کنید و با خانواده و دوستانتون قدم به این پارک بسیار بزرگ و هیجان انگیز بذارید. بعد از اون از یک راهرو رد میشید که در قسمت چپ و راست اون همینطور فضای سبز هست که بعدش وارد به یک سالنی میشید که سرپوشیده از یک سایبون چوبیه و اونجا قسمت اطلاعاته که میتونید اطلاعاتی رو که نتونستید از طریق وبسایت به دست بیارید اونجا از راهنمای اینجا بپرسید. حالا من اینجا در خدمت یکی از راهنماهای این پارک هستم که چندین سوال در کل ازشون بپرسم. آقای عبدالله در جواب سوالات من گفتن که این پارک بزرگ و هیجان انگیز همه روزه از 8:30 صبح تا 6:30 بعد از ظهر میزبان شما بازدیدکننده های عزیزه و شما میتونین از بین 3 نوع بلیتی که وجود داره یکی از اونها رو انتخاب کنید و به قسمت های مختلف این پارک سر بزنید. اینجا 3 نوع بلیت وجود داره برای اینکه شما بتونید از اینجا بازدید کنید. یکی از اونها بلیت برنز، یکی دیگه بلیت نقره‌ای و در آخر بلیت طلایی رو داریم. کسانی که بلیت طلایی رو میخرن میتونن به تمام قسمت‌های این پارک سر بزنن، اینطوری که با یک ماشین سافاری بزرگ شما رو به قسمت‌های مختلف میبرن تا از دیدار از اون قسمت‌ها لذت ببرید. چشم‌انداز عالی جناب این بود که به شهروندان امارات و گردشگران فرصتی برای کشف تنوع شگفت‌انگیز جانوران و گیاهان موجود در سراسر آفریقا با ارائه یک تجربه سافاری معتبر برای مهمانان فراهم کنند تا بتونن از حیوانات در محیط طبیعی بازدید کنند. با علم به اینکه مشارکت عمومی و آموزش زیست محیطی برای دستیابی به اهداف بلند مدت حفاظت و موفقیت پروژه ضروریه، عالی جناب همچنین دستور دادن که سافاری نه تنها یک تجربه منحصر به فرد رو ارائه میده، بلکه پیامی قوی برای حفاظت از محیط زیست با درجه بالایی از مشارکت جامعه نیز ارائه بده. اصول هدایت توسعه پروژه این بود که باید شامل استفاده از زمین‌های پایدار باشه و این پروژه با پیروی کردن از استانداردها با موفقیت به پایان رسید.
همینطور که گفتم این پارک بزرگترین و البته محبوبترین پارک سافاری در امارات متحده عربی در شهر شارجه است. در این پارک با محیط بی‌نظیرش که 16 کیلومتر مربع وسعت داره و مساحتی بالغ بر 1000 زمین فوتبال رو پوشش میده، از 120 گونه یعنی بیش از 120 گونه حیات وحش و همینطور بیش از 10,000 درخت آفریقایی در 12 محیط مختلف با ویژگی‌های منحصر به فردش وجود داره. و اگر شما می‌خواهید که به این پارک بیایید و یک روز پر از ماجراجویی داشته باشید، 5 تا 6 ساعت زمان رو باید برای خودتون کنار بذارید که به همراه خانواده و دوستانتون به اینجا بیاید، چرا که میتونید در قسمت‌های مختلف اینجا کلی عکس‌های زیبا بندازین و در آلبوم خاطراتتون ثبت کنید. حالا اگر آماده اید با من بیاید با همدیگه ماجراجویی کنید. آفریقا دارای زیستگاه‌های زیادیه که محل زندگی تنوع عظیمی از جاندارانه. توی تمام این قاره از تالاب‌ها گرفته تا ساوانا شما میتونید پرنده‌های گوناگونی رو پیدا کنید. بسیاری از زیستگاه‌ها و پرنده‌هایی که توی اون زندگی می‌کنن در هیچ جای زمین وجود ندارن. شما هم میتونید مثل من به این قسمت یعنی قسمت پرنده‌های آفریقایی پارک سافاری شارجه بیاین و خودتون رو توی این فضای زیبا که همراهی شده با صدای دلنشین پرنده‌ها غوطه‌ور کنید و تعدادی از پرنده‌های متنوع آفریقا رو کشف کنید. منطقه سرنگیتی در پارک سافاری شارجه جایی که فقط و فقط افراد با بلیت طلایی میتونن به اینجا بیان و از تنوع زیستی اون بازدید کنن. با اینکه توی این قسمت میتونید حیوانات زیادی رو ببینید، اما باید بهتون بگم که سرنگیتی خونه اصلی شیرها و کروکودیل هاست. وقتی وارد این قسمت از پارک میشید و پیش میرید، گونه‌های مختلفی از حیوانات رو میبینید که به راحتی با محیطشون خو گرفتن و از دویدن و بازی کردن لذت میبرن. همینطور که پشت سر من میبینید این فیل‌های کوچک و بزرگ در حال قدم زدن هستن و توی قسمتی از این سافاری قرار گرفتن که اسمش دره نیجره. توی این قسمت شما بازدید کننده ها اجازه ندارید که از ماشین سافاری پیاده بشید و همینطور که توی ماشین نشستید میتونید این حیوان‌ها رو تماشا کنید و عکس برداری و فیلم برداریتون رو انجام بدید. پس حتما به این قسمت هم بیایید و از تماشای این موجودات بزرگ و زیبا هم لذت ببرید. اینجایی که من هستم بهش میگن دهکده زنزیبار. همینطور که میبینید ساختمون‌های اینجا به سبک قدیمی ساخته شدن و همینطور که من داشتم قدم میزدم ما بین این ساختمونا متوجه شدم که توی این دهکده شما میتونین کافه ها و رستوران های مختلفی رو پیدا کنید و زمانی که خسته هستید و دوست دارید یک چیزی نوش جان کنید به اینجا بیاید. همینطور متوجه شدم که اینجا یک اتاقک‌های کوچیکی به اسم بازار هم وجود داره. پس اگر شما دوست دارید به قسمت قدیمی یعنی سبک قدیمی این پارک سافاری برید، اینجا جایی که شما باید تشریف بیارید. بهتون بگم که توی تمام قسمت‌های پارک یک سری تابلوها وجود داره که روی اون اطلاعات نوشته شده و به شما میگه که برای هر قسمت باید از چه مسیری برید و این کار رو برای شما راحت کرده. اینجا قسمت آمفی‌تئاتر این پارک سافاریه، جایی که معماری بسیار منحصر به فردی داره در یک فضای بسیار سرسبز، تلفیقی از سنگ، چوب و فضای سبز اینجا رو برای شما بازدید کننده های عزیز یک فضای بسیار آرامش بخش تبدیل کرده. امیدوارم که وقتی که به این پارک سر میزنید حتما به این قسمت بیایید و در حین لذت بردن از این فضا صدای دلنشین آب رو هم گوش بدید. حتما از من میپرسید آمفی‌تئاتر اینجا قراره چه اتفاقی توش بیفته و
وقتی میگیم آمفی‌تئاتر یعنی جایی که قرار تمام برنامه‌های نمایشی اتفاق بیفته با موزیک‌های بسیار دلنشین. حتما اینجا هم طراحی شده برای همچین چیزی تا نمایش‌های آموزشی حتی برای کودکان شما هم اینجا برگزار بشه. اینجا بسیار جای قشنگیه و حتما به اینجا هم سر بزنید. همینطور که گفتم اینجا پر از کافه رستوران‌های زیاده که شما میتونید با هر ذائقه‌ای که هستین به این قسمت بیایید و هنگامی که احساس گرسنگی کردین و یا دوست داشتین در کنار خانواده‌تون یک وعده غذایی بسیار لذیذ رو میل کنید به اینجا بیایید. اینجا خیلی جای خوب و میتونم بگم لذیذترین قسمت پارک سافاریه و همینطور توی این قسمت در قسمت‌های مختلفش آبخوری‌هایی رو برای شما فراهم کردن که اگر با خودتون آب نیاورده باشین به راحتی میتونید از اونها استفاده کنید. پس اینجا رو فراموش نکنید. حتما اگر به اینجا اومدید شما بدونید که کوچولوهای مهربونتونم میتونید به این مغازه‌هایی که اینجا هستن بیارید تا از خوردن بستنی‌های لذیذ و رنگارنگ اینجا لذت ببرن. امکاناتی که در این پارک سافاری برای بازدید کننده ها فراهم کردن باعث شده که همه افراد از بازدید کردن و قدم زدن در محیط این پارک لذت ببرن. نمازخونه های مجزا، سرویس بهداشتی های مجزا در قسمت های مختلف پارک و همینطور آبخوری های متعدد، سرویس های ویژه برای افراد با نیازمندی های خاص، ماشین های سافاری و همچنین افراد راهنما که به شما در شناخت هرچه بیشتر این جاذبه دیدنی کمک میکنن. به پایان آمدیم اما حکایت همچنان باقی است. چرا میگم حکایت باقی است؟ چون هنوز سفر من توی این پارک بزرگ به اتمام نرسیده و حتما یک روز دیگه به همراه دوستام یا به همراه خانوادم به اینجا میام تا از بقیه جاهای دیدنی اینجا هم بازدید کنم. اینجا انقدر جاهای پرهیجان داره که من فکر نمی کنم حتی شما هم توی یک روز بتونید از همه اینها دیدن کنید. اما اگر میخواید قسمت‌های خیلی هیجان انگیزش رو ببینید، اون وقت 5-6 ساعته رو درنگ نکنید. همین الان برای یک روز توی هفته و حتی برای یک بار هم که شده کنار بذارید و با دوستاتون یا با خانواده عزیزتون به اینجا بیایید. من شما رو به خدای بزرگ میسپارم. برنامه من یعنی لبخند بزنید شما در شارجه هستید همینجا تمام شد و منتظر من باشید با برنامه بعدی که کنار هم یک همراهی دیگه داشته باشیم به یکی دیگه از جاذبه‌های دیدنی شهر شارجه. تا درود دیگر بدرود. خدا نگهدار.